خامنه‌ای لا مذهب مفعول. اگر تو مثلا میخواستی که دفاع بکنی از حرم، خب چرا این مردم بیچاره هزارای افغانستان فرستادی؟ خب اینا که بی دفاعن در افغانستان 40 سال گذشته و خصوصا در همین 10 سال گذشته چقدر مسافرین اینا کشته شدن، قریه های اینا نابود شدن، الله اکبر، دختران جوان اینا رو بردن. خب چرا؟ خب ایرانی مگر کم بود جوانان ایرانی که به اونا میگفتن دفاع از حرم بکنن، اونا داوطلب میشدن میرفتن؟ چرا اینا رو نفرستادید؟ لا مذهب. این بیچاره چون خونشان ارزان تر بود. چون دنیا نگوید که ایرانی ها اینجا آمده جنگیده مثلا ما این یک حیله شیطانی که اگر تو آخر تو چی افغانی را بفرستی چی ایرانی را بفرستی، همه میدونن تو فرستادی، این که فرقی نمیکنه. تو حالا مثلا که اینجا ایرانی ها اگر بیان بجنگن، مردم میفهمن که چیه، مردم میفهمن که ما حمایت کردیم، ما وارث ما اینو که گول اینو کسی نمیخوره. و هم شاید به خاطر این که ایرانی‌ها کشته نشن، چون ایرانی‌ها کشته شدن اون وقت من جواب خونی اینو به مردم ایرانیان نمیتونم بدم و مردم مثلا خشمشان بر من بیشتر میشه.